خب یه کمپرسور کوپلن داریم برای زیر صفری هست. دمای ساکشن رو میگیریم حدود 30 درجه. ساکشنمون هم زیر صفری. دمای سیم پیچ 48 درجه. دمای کارتر 100 درجه. دمای دیسچارج 116. فشار برگشتمون 20. ساکشنمون. گیج روغنمون 45. یعنی داره 25 تا فشار روغن میده. برای منفی 18 درجه هست. از این ور دیسچارج ما روی 250 هست. خب خط مایع رو میگیریم. خط مایع 41 درجه خوب هست. اما از این ور سوپرهیت برگشتمون وحشتناک بالا هست. اینو میتونید تو جدول محاسبه کنیم. انتهای فیلم روش محاسبهش رو نشون میدم و مقدارش رو بهتون میگم که چقدر باید باشه. اما یه مشکل دیگه ای که داریم اینجا این هستش که دما بسیار بالاست. پس توی اینجور موارد اولین کار برین سراغ اکسپنشن و اواپراتور. ببینید مشکل اونجا چی هست. کمپرسور به این صورت بخواد کار بکنه نهایتا خیلی خیلی توانایی داشته باشه کار بکنه 1 هفته میتونه کار کنه. گاز و روغن هم توی 115 شروع میکنن به تجزیه شدن. این اوضاعش خیلی وخیم هستش این دستگاه. چیزی که ما میبینیم دمای خط مایعمون خوب هست اما ساکشنمون بالا هست. خب سوپرهیتش رو حساب میکنیم ببینیم چه عددی در میاد. خب از توی جدول ما میزان سوپرهیت رو محاسبه کردیم. ما میدونیم این کمپرسور تا سوپرهیت 12 درجه براش مناسبه، اما الان داره با سوپرهیت 55 درجه کار میکنه. خب این کمپرسور رو ویران میکنه. اینجور مواقع شما خط مایعتون هم چک کردین، دارید میبینید اینجا مشکلی ندارید، دما خوب هست. شیر برقیتون رو باید چک کنید، ببینید این قطعه شیر برقی که آیا جلوی جریان رو میگیره یا نه. بعد از اون سراغ اکسپنشن بدید، اکسپنشن رو چک کنید. یکی دیگه از موارد این قطعه اوی سپراتور رو چک بکنید، ببینید آیا اوی سپراتورتون مشکل داره. این لوله برگشت گاز داغ و مدام میده به کمپرسور یا نه که تو اینجا نمیده. الان امکان نداره ما بریم داخل این سردخونه رو چک بکنیم، اما باید این موارد رو چک کنید. کمپرسور نباید تو این شرایط کار کنه. تو این شرایط کار کنه سریعا داغون میشه. یکی دیگه از موارد تابلو برق هست. اولا اینکه بی متال هیچ تجهیز حفاظتی نیست. اینجا حتما باید کنترل بار نصب بشه. دومی که ببینید این ترمینال میبینید این ترمینال مناسب نیست برای این کمپرسور. کمپرسوری که داره تا 50 آمپر میکشه این ترمینال ها مناسب نیستن با این سایز برای این کار. این موارد باید اصلاح بشه. دوم کمپرسور قبلی سوخته که به درستی تو نصب کمپرسور جدید کنتاکتور عوض شده. هر سری باید حتما کنتاکتور عوض بشه. تیغای کنتاکتور خراب میشن. خب ما یه چیزی رو اشتباه متوجه شدیم دیدیم. نگاه کنید این لوله ما خیال کردیم که این لوله برگشت روغن از اوی سپریتور هست. الان اوی سپریتور ما هم خرابه. این لوله خب این لوله که 92 درجه 95 درجه است روغن رو داره از اوی سپراتور برمیگردونه اینجا. دائم دماش بالا هست، یعنی اینکه اوی سپراتور ما خراب هست و دائم گاز و روغن رو گاز داغ رو برمیگردونه کارتر. یکی از دلایلی که دمای کارتر ما 100 درجه است این علت هستش. ما قسمت اواپراتورمون هستش. الان بار گذاشته شده، دسترسی نداریم، الان نمیتونیم بازش بکنیم. ببینید یه نکته خیلی مهم وجود داره.
هنگامی که چنین مشکلاتی به وجود میاد باید تمام موارد رو بررسی کنین. الان ما تابلو برق رو چک کردیم مشکل داره، اوی سپراتور مشکل داره، خط آلوده هست، اکسپنشن اواپراتور مطمئنا مشکل داره. اینا رو همه باید بررسی بشه دونه به دونه و بعد از اون تصمیم گیری بشه که چه کارهایی انجام بشه.